شاتورا پادشاهانی و سپاه هیتیا و اهلامو رو محاصره کرد. او گذرگاه و راه تامین آب مرا قطع کرد. سپاه من بر اثر گرسنگی و خستگی دلیرانه به صفوف سربازان آنها پیشروی کردند و من با جدیت جنگیدم و آنها را شکست دادم. تعداد بیشماری از آنها را کشتم. از انبوهشون کاستم و 14400 تن از آنها را برانداختم و زنده به اسارت گرفتم. قلعه نظامی و پایتختش رو تسخیر کردم. سپاه هیتیا و اهلامی و متحدینش رو مثل گوسفند سلاخی کردم. این متنی که براتون خوندم رو شلم نصر اول حدود سال 1274 تا 1245 پیش از میلاد روی کتیبه‌های بجا مونده از امپراتوری آشور حک کرده. روی این کتیبه‌ها در رابطه با لشکرکشی گسترده‌ای که آشوری علیه هیتیا و ائتلافی که برای اون مزدورانی که توی میان رودان زندگی می‌کردن به تصویر می‌کشه. قبل از اینکه کامل این ویدیو رو شروع کنم باید بگم که من توی این پروسه تنها نیستم و نویسنده یا جمع‌آوری کننده متن ما میلاد آهویی هستش و براتون حتما منبع این ویدیو رو توی دیسکریپشن قرار میدم که حتما خواستید برای مطالعه بیشتر بهش نگاه بکنید در دسترستون باشه. لطفا اگر از محتوا خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم بفرستید و برامون نظرتون هم کامنت کنید. توی این اپیزود رفتیم سراغ یکی از بی‌رحم‌ترین و مخوف‌ترین امپراتوری باستان که با همراه همدیگه تونستن عصر تاریکی رو توی خاورمیانه رقم بزنن. توی این سری ویدیوهایی که اسمشو گذاشتیم جنگ جهانی باستان قراره به این موضوع بررسی کنیم. تصور کنید خودتون رو در دل یک امپراتوری عظیم، جایی که فرمان روایانی با قدرتی بی‌نظیر سرزمین‌های گسترده رو زیر سلطه خودشون درآوردن. اینجا آشوره، امپراتوری که با عزم و اراده خدایان از هر گوشه‌ای از جهان باستان، از کوهستان‌های ارمنستان تا سواحل مدیترانه حاکمیت خودش رو برقرار کرده بود. اینجا سرزمین شاهان افسانه‌ای مثل تیلیکات پلیسر اول، جایی که جنگجویانش در هر نبرد وحشتی بی‌پایان رو در دل دشمنانشون مینداختن. به عصر طلایی آشور خوش اومدید، جایی که تاریخ، اسطوره و واقعیت در هم تنیده شدن. اول از همه آشوری‌ها توی شهرهای کوچیکی زندگی می‌کردن که توی قسمت‌های مرکزی و شمالی بین النهرین بودن. اون موقع وقتی که سارگونیا منطقه دجله و فرات رو برای مدت خیلی کوتاهی کنترل می‌کردن، این شهرهای کوچیک با هم متحد شدن و این منطقه که آشوریا توش بودن برای بیش از 1000 سال قلب امپراتوری آشور شد. این بخش هم توی قسمت بالای رود دجله قرار داشت. دو رودخونه زابلیا و زابسفلی از شمال شرقی این منطقه عبور می‌کردن. حالا آشور اولین شهر مهم آشوریا اسمش رو از یه خدای محلی گرفته بود و حدود 40 کیلومتری زابسفلی توی ساحل غربی دجله قرار داشت. شهرهای دیگه مثل کاله یا همون نمرود، موسل و نینوا هم توی شمال تلاقی دجله یا زاب الیا قرار داشتن. یه پژوهشگر بزرگ به اسم جیمز هنری بریستد در مورد آشور اینطوری می‌نویسه، میگه که آشور از آب و هوای خیلی بهتر و خنک‌تر از جلگه داغ بابل برخوردار بود. این منطقه پر از دره‌های حاصلخیز بود که تا کوه‌های شرقی و شمالی ادامه داشتن. تو این دره‌ها مراتع سرسبز، مزارع گندم و جو بودن. گله‌های گوسفند، بز همشون میومدن تو این دامنه‌ها میچریدن برای خودشون و گشت و گذار میکردن. پس با این آب و هوای خوب و زمین حاصلخیز آشوریا تونستن کشاورزی کنن، دامپروری کنن و غذاهای زیادی رو تونستن تولید کنن. یعنی ادامه داستانمون رو می‌خوایم اینجوری بگیم. توی این دوران الاغ‌ها حیوانات بارکش اصلی بودن و اسب‌ها هنوز خیلی رواج نداشتن، هرچند که کاملاً هم ناشناخته نبودن. همینجا بود که جمعیت کشاورز آشور شروع به شکوفایی کرد. آشوریا تونستن توی این منطقه حاصلخیز و با آب و هوای خوب به خوبی پیشرفت کنن. تا زمان فتوحات اکدیا مردم این ناحیه به یه هویت محلی خاصی دست پیدا کرده بودن که بیشتر بر اساس پرستش آشور و آداب و رسوم مذهبی و اجتماعی اون شکل گرفته بود. آشور از قدیم از نظر سیاسی و نظامی خیلی مهم نبود، ولی بعد از زوال سومر و اکد توی اواخر 1003 قبل از میلاد برای اولین بار به یک کشور مستقل تبدیل شده بود و توی مسائل اساسی بین النهرین جایگاه محکمی هم به دست آورده بود.
برای کم بیشتر از 2 قرن سلسله از فرمانروایان قدرتمند آشور برای کسب قدرت و اعتبار شروع به ساختن معابد و ساختمان‌های عمومی کردند. بعضی از این فرمانروایان حتی دست به عملیات نظامی توی نواحی همجوارشون هم زدن، هرچند که این عملیات‌ها بیشتر شبیه دستبردهای کوچک بودن تا کشورگشایی. ولی با تمام این تلاش آشوری در نهایت استقلال خودشون رو تونستن به دست بگیرن و با جابجایی مراکز قدرت توی پهنه خاور نزدیک زیر سلطه بیگانگان مختلف قرار گرفتن. پس با اینکه آشوری‌ها تونستن برای مدت کوتاهی به شکوفایی برسن و یه جایگاه محکم توی بین النهرین پیدا کنن، ولی به خاطر فراز و نشیب‌های تاریخی و جابجایی قدرت‌ها استقلالشون از دست دادن و تحت کنترل دیگران در اومدن. حالا می‌خوایم بریم سراغ ادامه داستانمون از دوران تندیسای گچی تا زمانی که آشوری‌ها یه قدرت بزرگی برای خودشون شدن. حالا بریم به قرن 14 پیش از میلاد، جایی که آشوری‌ها دوباره به قدرت رسیدن و این بار پادشاهان ستیزجو و تهاجمی خودشون یه قدرت بزرگی برای خودشون داشتن. پادشاهان آشوری یه سنت جدیدی به نام تهاجمات سالانه رو شروع کردن. بعضی از این پژوهشگرا به این دوره امپراتوری قدیم آشور هم میگن. این امپراتوری‌ها یه الگویی از گسترش و کاهش دامنه داشتن که جانشینانشون هم برای قرن‌ها از اون پیروی می‌کردن. به گفته پروفسور اوپنهایم، پادشاه آشور با این لشکرکشی سالانه موفق شدن امپراتوری بسازن که کم و بیش ناپایدار بودن. این امپراتوری‌ها معمولاً بعد مرگ پادشاه به سرعت فرو می‌پاشیدن، ولی بارها از نو سر در می‌آوردن و گسترش پیدا می‌کردن و با دقت بیشتری سازماندهی می‌شدن. توی محفل کوچیک آشوریا به ویژه اهالی شهر آشور یه اعتقاد خیلی عمیقی وجود داشت که باید یک پارچگی از دست رفته رو دوباره برقرار کنن و تاثیرگذاری و گسترش شالوده امپراتوری رو افزایش بدن. همین اعتقاد باعث شدش که مفاهیم جنگ و توسعه طلبی توی منش ملی آشوریا ریشه‌های عمیقی پیدا بکنه. نخستین دودمان بزرگ آشور توی همون زمان بودش که شکل گرفت که دانشپژوهان بهش میگن دوران بابلی کهن، یعنی از حدود 2000 سال تا 1600 سال پیش از میلاد. توی این دوران آشور با وجود تلاش برای استقلال درگیر جنگ و مناقشه‌های مختلف بود. دولت‌های کوچیک بین النهرین از جمله آشور برای استقلال خودشون می‌جنگیدن و گاهی هم یه سری از این دولت‌ها برای مدت کوتاهی قدرت رو می‌گرفتن. ولی به زودی با مشکلات داخلی و حملات خارجی روبرو می‌شدن و دوباره به وضعیت قبلیشون برمیگشتن. یکی از این دوره‌ها زمان فرمانروایی نخستین دودمان قدرتمند آشور بود. این دودمان توسط شاه شمشی عدد از سال 1813 تا 1781 پیش از میلاد حکومت می‌کرد. شمشی عدد قدرتش رو با ساختن یه معبد باشکوه تو انلیل خدای سومری تحکیم بخشید. اون ادعا می‌کرد که انلیل بهش کمک کرده تا به تخت سلطنت بخواد بشینه. تو یکی از نامه‌ها شمشی عدد میگه: من شمشی عدد پادشاه تمام دنیا معبد خدای آشور رو ساختم. معبد خدای من انلیل بنایی استوار و با عظمت که با چوب درخت سدر و خاتمکاری از نقره و طلا ساخته شده. بعد از اینکه با خشونت تمام قدرتش رو توی آشور مستحکم کرد، شمشی عدد سپاهش رو به حمله‌های خونبار نظامی رهبری کرد تا قلمرو آشور رو گسترش بخواد بده. اون پادشاه کوچیک مای رو که حدود 225 کیلومتری جنوب غربی آشور بودش رو فتح کرد و پسرش جیمز عدد رو به فرمانروایی اونجا گذاشت. همچنین به دولت شهر آکالاتوم هم حمله کرد و حکومت اونجا رو به پسر دیگه‌اش ایمشداگان سپرد. شمشی عدد سعی کرد که قلمروش رو به غرب و جنوب شرقی هم گسترش بده و حتی تا لبنان امروزی هم پیش رفت. تو این نواحی آشوریا و دیگر دولت‌های بین النهرین چوب مرغوب سدر رو برای ساختن وارد می‌کردن. شمشی عدد از شاهزادگان محلی خراج می‌گرفت و یه لوح سنگی هم به یادبود خودش توی لبنان نصب کرد. تو اونجا برگشت روی اون لوح نوشت نام بزرگ و لوح یادبودم رو در کشور لابان یا لبنان در ساحل دریای بزرگ برپا می‌دارم. شمشی عدد و پسرش هم توی جنوب شرقی با دولت اشنونا درگیر بودن. اشنونا دره رود دیاله رو کنترل می‌کرد. شمشی عدد با فرمانروایان بابل صلحی نسبتاً ناپایدار داشت، اما به جنگ‌های کوچیک با همسایگانش هم داشت ادامه‌ش رو میداد تا قلمروش رو به خود این مقدار گسترش بده دیگه. از نامه‌هاشون پیداست که شمشی عدد و پسراش همیشه در تلاش برای فتح قلمروی جدید هم بودن. توی یکی از نامه‌ها شمشی عدد به پسرش جیمز عدد میگه که 5 روز پیش فرمانروای قبره رو شکست دادم و حالا قبیله جعیلاتوم رو هم شکست دادم. شهر هیبارا رو هم گرفتم. شادمان باش. اما بعد مرگ شمشی عدد توی سال 1781 پیش از میلاد اوضاع آشور یه مقدار تغییر داد.
ایمشداگان جانشین شمشی عدد در نامه به برادرش میگه که من بر تخت پدرم نشستم و بسیار گرفتارم، اما نگران نباش، پادشاهی از آن تو خواهد. اما این دوران آرامش هم کوتاه بود. زیمریلیم عضو ناراضی خاندان سلطنتی ماری جیمز عدد رو از تخت پایین کشید و استقلال شهر ماری رو دوباره برقرار کرد. اما خب عمر سلطنت زیمریلیم هم کوتاه بود، چون که چند سال بعدش حمورابی پادشاه بابل به قدرت رسید و دوباره تغییراتی توی اوضاع منطقه اتفاق افتاد. وقتی حمورابی برای گسترش قلمروش لشکرکشی کرد، ماری که بزرگترین شهر جلگه غرب فرات بود برای همیشه نابود شد. بعد از این اتفاق آشور و دیگر شهرهای پادشاهی آشور هم به زیر سلطه بابل درآمدند. حمورابی تونست پس از سارگون بین النهرین رو به یک پادشاهی متحد تبدیل کنه. گستردگی پادشاهی حمورابی دقیقاً مشخص نیست، اما احتمالاً از خلیج فارس تو جنوب شرقی تا مرزهای سوریه و کوهپایه‌های ارمنستان در شمال غربی هم ادامه داشته. یکی از جالب‌ترین بخشایی که تو این دوران وجود داره مکاتباتی بوده که بین پسران شمشی عدد رد و بدل می‌شده. این نامه‌هاشون نشون میده که رقابت‌های خانوادگی و مشکلات‌های برادرانه همیشه وجود داشته. تو یکی از این نامه‌ها ایشمه عدد به برادرش ایشی عدد می‌نویسه این موضوعی است که نباید در موردش حرفی زده بشه، ولی بذار الان حرف بزنم تا دلم خالی بشه. تو پادشاه بزرگی هستی. به من گفتی دلت می‌خواد 2 تا اسب داشته باشی. من اونا رو برات فرستادم. ولی حالا تو فقط برای من 20 مینا قلب فرستادی. کسی اینا رو بشنوه چی میگه؟ قطعاً نمیتونه ما رو توی یه جایگاه برابر ببینه. خانواده من، خانواده تو هم هست. چرا یه برادر نمیتونه خواسته برادرش رو برآورده کنه؟ اگر این قلعه رو برام نمیفرستادی قطعاً دلم نمیشکست. تو پادشاه بزرگی نیستی. چرا این کارو کردی؟ خلاصه این بودش که توی این نامه 2 تا برادر حسابی از خجالت هم دیگه در اومدن. و اما حمورابی چجوری تونست که قلمرو خودش رو تا این حد وسیع کنه؟ این موفقیت رو احتمالاً 1-2 قرن زودتر از 3 نوآوری بزرگ نظامی اتفاق افتادن. این نوآوری که شامل اهلی کردن گسترده اسباب، تکمیل فنون کارهای چوبی برای ساختن چرخ‌های پره‌دار و تولید بدنه سبک عرابه‌ها برای کمان‌های مختلف بود. این کمان‌ها با چسبوندن تیکه‌های استخوان یا زردپی توی داخل چوب ساخته می‌شدن و باعث می‌شد که تیرها سریع‌تر و مؤثرتر پرتاب بشن. پروفسور واتکینز میگه که کمان مختلط نسبت به کمان بلند ساده به تیر سرعت بیشتری میده و بسیار کوتاه‌تره، بنابراین راحت‌تر میشه ازش استفاده کرد. مثلا توی عرابه. ترکیب این جنگ افزارا با عرابه‌های جنگی سریع میتونست انقلاب بزرگی رو توی میدان نبرد ایجاد بکنه. اگر خردمندانه استفاده میشدن میتونستن آرایش پیاده نظاما رو در هم بشکنن و اونا رو پراکنده بکنن. توی یکی از لوحایی که مربوط به سال 1750 پیش از میلاده، شمش خدای خورشید مجموعه قوانین رو به حمورابی اعطا میکنه که بعدها پادشاه بابل به اونا مشهور شد. خب دوستان، اینجا قسمت اول از تمدن آشور به پایان رسید. امیدوارم که از این قسمت خوشتون بیاد. اگر میخواید که روی دور و جریان این سریالا باشید حتما قسمت قبلی که در رابطه با سومر بود رو نگاه کنید. مرسی که هستید. حمایت از ما فراموش نشه. تا دیدار دیگر، بدرود.